اینجا هم قسمت VIP سویت تاتنهام طبقه بالا. یه قسمت داره برای افرادی که VIP هستن. غذا، مشروب، نوشیدنی اینجاست. موقع مثلا استراحت بین دو نیمه یا حالا هر چی میان اینجا استراحت میکنن. اینجا هم دیگه شراب. و اینجا هم که میبینید قسمت VIP این یه تیکه. چون استادیوم تاتنهام خیلی خفنه. ببین زمینش کامل، الان فیلماشو داری میبینی، زمینش عوض میشه، یعنی قطعه بندی میتونه بره پایین یه زمین دیگه بشه زمین فوتبال آمریکایی، یا مثلا سالن بوکس برگزار میکنن این وسط. این الان ببین زمین فوتبال رو تبدیل کردن به فوتبال آمریکایی تو فیلم.